چیزی فهمیدین زن داداش؟ منتظر زن داداشت بودی؟ اما من اومدم. خیر باشه. نه خیر بیبی، من خب داشتم دنبال جلال میگشتم. حتما جلال پیدا شده، واسه همون زن داداشت نیومده. موضوع دیگه نیست؟ نه خیر بیبی، موضوع همینه. شما چی فکر کردین؟ شک دارم. وقتی مطمئن شدم بهت میگم. مراسم تدفین زنداییت نیومدی. اشرف ناراحت بود. تو دوماد اون خونه ای. من که گفتم اون ازدواج. در مورد ازدواجت بعداً حرف میزنیم. فردا خونه اشرف برو، واسه تسلیت. ناراحتیشم تموم میشه. تو خواهرزادشی. دیگه نبینم بهونه بیاری. آسیه، میخوام باهات حرف بزنم. دارم کار میکنم. بدون حرف زدن از اینجا نمیرم بیرون. مشکل تو چیه؟ چرا با هم حرف نمیزنی؟ آخه چرا اون روز گفتی آخرین ملاقاتمونه؟ من سوال کردم و جوابشو میخوام الان. وگرنه چی کار میکنی؟ شما میخواین بهم زور بگی؟ خب بفرما. من جلوتون وایستادم. هر کاری دلتون میخواد بکنی. اینو ببینین. بهتون التماس میکنم، از من هیچی نپرسی. من خیلی میترسم از جنت بیبی، از آقا جهان. من که مردم، اما نمیخوام که شما هم بمیرید. شما رو جون من قسم، محض رضای خدا منو فراموش کنید. من نمیتونم ادامه بدم. اما چرا مراسم ختم زنداییت شرکت نکردی؟ کسی خونه نبود. آره درسته. چرا هفتمش نیومدی؟ به هر حال الان اومدی. پس دایی جان اینجا ناهار بمون. دایی و پسر دایی وجاهتم اومدن اینجا، واسه شکار برنامه ریختن. تو هم باهاشون برو. من به شکار علاقه ای ندارم. نه خیر پسرم، این سرگرمی یه مرده، غرور یک مرده. آره حق با شما دایی، اما گفتم علاقه ای ندارم. ماشاءالله برادر شوهرم اومده. سلام علیکم زن داداش. علیک سلام. سلام. و علیکم السلام.
بابا جون، بله دخترم، بله. بابا جون به عمو کریم یه زنگ بزنین. دیشب وقتی از اینجا رفت حالش خیلی بد شده بود. مگه نمیبینی پسرم اومده اینجا؟ بعدم بهش زنگ میزنم. فعلا چند ساعتی بشینم و با این حرف بزنم. نمیذاریم که اینقدر زود بره بابا جون. بعد مدت ها اومده. شما بریم به عمو زنگ بزنین. زنمو چند باری زنگ زده بود. بیاین من براتون تماس میگیرم. خب پسرم، تو بشین، من یه زنگی بزنم میام. باشه، بریم دخترم. یه سوال بپرسم. من به نظرت چطورم؟ نمیدونم. مگه قبلا از من خوشت میومد که الان بیاد؟ معلومه نمیاد. من همچین چیزی نگفتم. اما از حرفات اینطور به نظر میرسه. شنیدم دارن حرف ازدواج ما دوتا رو میزنن. عمه اومده بود، حرفشو پیش کشید. ازدواج من بدون رضایت من صورت نمیگیره. یعنی من با کس دیگه ای ازدواج کنم؟ ازدواج کن. تو میتونی تحمل کنی؟ که نامزدت مال یکی دیگه بشه؟ میتونی اینو ببینی؟ برام چیز عجیبی نیست. خیلی دیوونه. اینجا شهر نیست. تو معنی ناموس و نامزدو که میفهمی نه؟ اینقدر راحت نیست. خب نهایتش چی میخواد بشه؟ حداقلش کشتار میشه. پس تو برو و به داداشات بگو که شاهزیب ازدواج نمیکنه. وایسا بابا، تو که همش بهت بر میخوره. منظور من این نبود. بابا جان الان میاد، لطفاً بشین. اومده بودم واسه زندایی تسلیت بگم. کارم تمومه. آقا شاهزیب، بگیرین این عکستون. بگیرش، چون من نمیتونم نگهش دارم. هر کاری دلتون میخواد بکنی. از بیمارستان خبری نیومد؟ تو نمیفهمی؟ چند بار منعت کردم. نمیتونم ببینمش، نمیتونم باش حرف بزنم، اما عاشقش که میتونم باشم آبجی سکینه. توی قلبم احوالشو که میتونم از دیگران بپرسم. نه میتونی بپرسی. حالش خوبه. یه زخم ساده است، 3-4 روز خوب میشه. زخم اصلی روی قلبشه. واسه همین این اتفاق براش افتاد. اون زخم وقتی خوب میشه که من بتونم ببینمش. تو نمیتونی ببینیش، یه بار گفتم. شما میتونین مانعم بشین. من باهاتون مخالفت نمی کنم آبجی سکینه. شما تلاشتون رو بکنین، ببینیم کی برنده میشه. ترس شما
یا عشق من؟ امروز درم قفل نکردی، خیر باشه. آفرین به تو. منتظر تو بودم. راستی جالبه. از وقتی شما گفتن و ول کردی و به من میگی تو، برای من خیلی خوشایند به نظر میرسه. گوش کن، خیلی داری به هم نزدیک میشی. من هنوزم از زندگی خیلی سیرم. کاری نکن بکشمت بعد بمیرم. خب بمیرو نشونم بده. اینجوری؟ هرچی رو که میگم بهش عمل میکنم. بهش عمل کن. خیلی دلم میخواد ببینم چه کاری از دستت برمیاد. ها؟ چه کار کردی تو؟ ول کن، از اینجا برو، وگرنه دفعه بعد اینو زیر گلوت میذارم. تو دیوونه شدی؟ گفتم برو. تعارف نمی کنی بیام تو؟ داشتم برمیگشتم خونه، گفتم یه سرم به تو بزنم. داشتی جایی میرفتی؟ نه، فقط اومده بودم هواخوری. خب فکراتو کردی؟ در چه مورد؟ تنهایی نمیشه زندگی کرد. این ظرفا چیه؟ همسایه روبروی غذا فرستاده بود.
داری چی کار میکنی؟ ظرفای نشسته رو میشورم. چرا؟ اینقدرم بهم حق نمیدی؟ بیا نمیخوام بیبی. بخور پسرم. شیر و زردچوبه بهتر از داروهای دکتره. حالا میبینی همه زخمات زود خوب میشن. من که با محبت شما زود خوب میشم، میدونین. شما واقعا مادر خوبی هستین. ببین، دروغ از زبون تو خوب به نظر نمیرسه. من دروغ نمیگم بیبی. شما واقعا مادر خوبی. کافیه. اگه من مادر خوبی بشم، پس فردا نمیتونم توی شورا تصمیم درست بگیرم. شما چرا این چیزها رو ول نمی کنین؟ توی این روستایی که زندگی میکنیم، اگه ما تصمیم نگیریم پس بقیه برامون تصمیم میگیرن. میخوای دشمنامو قوی ببینم و پسرامو ضعیف ببینم؟ این چطور ممکنه ها؟ بی خیال، تو درک نمی کنی. بیا تو. آسیه؟ کی برگشتی؟ عصر اومدم. موضوع چیه؟ خسته به نظر میرسی. هیچی، همینطوری. میخوای سرتو ماساژ بدم؟ آره، دوست دارم.
به شاهزیب چیزی نگفتم، فقط اینا رو ازش گرفتم. تو خیلی شجاعی آسی، اما معنی شجاعت این نیست که آدم بخواد به خودش آسیب برسونه. دفعه بعدی به خودت آسیب نرسون، به اونی آسیب بزن که تلاش میکنه بهت ضرری بزنه. فهمیدی؟ آره؟ آقا جهان داداش شماست. بی غیرت و داداش یا پسر کسی نیستن، میفهمی؟ بی غیرت فقط و فقط بی غیرته. یا باید خودش رو اصلاح کنه یا هم باید از بین بره. فردا بازم میام پانسمان تو عوض میکنم. آرومتر آرومتر. یادت توی بچگی من راه رفتن رو بهت یاد دادم؟ یادم که نیست داداش، اما بیبی به هم گفته بود. اینم بگم که موقع راه رفتن همش منو هل میدادی. نره واسه این حالت میدادم که تو زودتر راه رفتن رو یاد بگیری. آروم بشین. آروم. آفرین آفرین عزیزم. ولی عجیبه داداش، راه راست رو به هم یاد دادین، ولی چرا خودتون راه کج رو رفتین؟ شاهزیب، مشکل آدمای تحصیل کرده دقیقاً همینه. هیچ وقت نمیتونن حرفشون رو مستقیم بزنن. گاهی از این طرف، گاهی از اون طرف، فقط طرف مقابلشون رو گیج میکنن. داداش، با من مستقیم صحبت کن، رک و راست. درسته؟ پس حرف مستقیمم اینه داداش، که وقتی شما حق کسی رو نمیدین، اون حقشو به زور میگیره. باید از اون روز بترسی. شاهزیب، من یه مشکلی دارم. من از هیچ کس نمیترسم. خب چی کار کنم؟ به نظر تو باید چی کار کنم؟ استراحت کن. ممنونم. دست چی شده؟ چیزی نشده آقا شاهزیب. دارم ازت سوال میپرسم آسیه، دست چی شده؟ چیزی نشده. به هم بگو آسیه، چیزی نشده. بگو چی شده؟ بیبی داره میاد. چرا اینجا اینقدر شلوغه؟ برای شاهزیب آب آوردم بیبی. مگه تو خونه آدمای دیگه ای نیستن؟ اونا رو صدا میزدی براش آب می آوردن. ببخشید بیبی، از این به بعد حواسم هست. بیا. حالت چطوره؟ من خوبم. چرا حالت گرفته است؟ اگه یه چیزی ازتون بخوام، شما مخالفت نمی کنی؟ اگه اون چیز خارج از اصول قوانینم نباشه، حتما من بهت میدم.
بگو چی میخوای؟ بیبی آسیه رو آزاد کنین. میشه دیگه نیای؟ بهتر بود میگفتی زهر بخور و بمیر. تو از من هیچی گیرت نمیاد زلیخا. حداقل میتونم ببینمت. داری زندگی تو بی خودی خراب میکنی. اون زندگی هیچ وقت آباد نشده. پس چطور خراب بشه؟ 13 سال شده آقا جهان منم آقا جهان رو تحمل میکنم. نه عاشق شدیم نه بچه دار. زندگی مگه اینطوری میشه؟ حالا دیگه فقط منتظرم آقا جهان منو ول کنه. مجبوری من آبروی بابامه و مجبوری اون جایگاهش. نگه داشتن همچین زندگی چه فایده ای داره؟ ببین زلیخا، اینجا اومدنت هیچ فایده ای نداره. میدونم. میدونم که تا امروز عشق تو بینه اون دوتا فرید و سکینه تقسیم کردی. برای من هیچی نیست. اما بازم میام. شاید یه محبت کوچولو گیرم بیاد. همونطور که آخر بشقاب غذا چیزی میمونه یا یه تیکه از نون میمونه یا یه قطره آب توی لیوان میمونه. شاید از عشق تو هم چیزی بمونه. انقدر مانع من نشو. اگه به همینم دل خوش نکنم دیگه زندگی برام جهنم میشه. نمیتونم تحملش کنم. آسیه چطوره؟ حالش خوبه. من خیلی مراقبشم. گاهی وقتا زنگ میزنم حرف بزنی. یادت نرفته که اون روز بهم گفتی اونو عروس سوگلی خانوادت میکنی؟ قولمو فراموش نکردم. فقط بذار گاهی ببینمت. میخوام کاری کنی که با برادر شوهرت ازدواج کنه. برادر شوهر؟
من شنیدم که اون دوتا هم دیگر رو خیلی دوست دارن و محبت بینشون خیلی زیاده. تو الان کجا بودی؟ پیش جناب شیخ واسه بچه دار شدن دعا میکردم. انقدر مزخرف نگو. آقا ول کن. چی کار میکنی؟ درد داره. درد که هنوز سر جاشه. فردا پیش جناب شیخ میریم. میپرسیم که چند بار اونجا رفتی. اگه به من دروغ گفته باشی در جا طلاقت میدم. چرا دعوا میکنی؟ آسیه اوی بازم جواب سوالمو ندادی. اینجا چی کار میکنی؟ اون فرار کرده بیبی. کی؟ آسیه. اونو اینقدر جرأت؟ حتما این دور اطرافه. پیدا میشه. به دل نگیر. فقط عصبی بودم. گفتم که به دل نگیر. فقط عصبانی بودم. گفتم که عصبانی بودم. حرف منو نمیفهمی نه؟
کیه؟ خانوم چی میگی؟ چی شده؟ چرا سر و صدا رو انداختی؟ بیبی همتون رو صدا میزنه. خیر باشه. الان؟ میخواد یه تصمیمی بگیره. چه تصمیمی؟ اونو که بیبی بهتون میگه. باشه، الان میای. اینجا که اذیت نیستی مگه نه؟ تو چطور جرأت کردی عاشق پسر من بشی؟ من تو رو واسه اینجا آورده بودمت که بتونم انتقام پسر از دست رفتم و ازت بگیرم. هر فرد این خونه و هر مرد این خونه ازت متنفر بشه، تو رو تف بندازه. اما تو چطور جرأت کردی تو دل پسر دیگم جا باز کنی؟ من حتی نمیذاشتم جلوی چشم کسی باشی. تو چطور جرأت کردی تو دل کسی جا باز کنی؟ بگو چطور جرأت کردی؟ بازم میخوای عاشق بشی؟ قیافت رو یه جوری داغون کنم که حتی نتونی خودتو بشناسی، حتی تو آینم غریب باشی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.